امام صادق فرمود 3 چیز هستن که نامه عمل شخصی رو که از دنیا رفته رو باز نگه می‌دارن و دائم براش خیرات فرستاده میشه. اولیش ولدون بار یستغفر الله، فرزند صالحی که دعا کنه برای پدر و مادرش. دومین چیزی که انسان بعد از خودش یادگار بگذاره براش خیلی خوبه، سنت خیر یقتدی به فیها، یه رسم خوبی است که از خودش به یادگار بذاره، یه رسم خوب. خدا رحمت کنه مرحوم سید ابن طاووس رو. مرحوم سید ابن طاووس این جشن تکلیف که الان برای دخترها یا مثلا پسرهایی که به بلوغ میرسن جشن تکلیف میگیرن، این سنت رو ایشون گذاشت. سوم صدقتون تجری من بعده، صدقه جاریه. انسان بعد از خودش یه چیز ماندگاری بگذاره، یه مدرسه‌ای وقف بکنه، یه بیمارستانی، یه درمانگاهی، یه پلی بسازه، یه خیریه‌ای درست بکنه، یه مسجدی، یه حسینیه‌ای. 800 سال بعد از خودش مسجد هست، توش ذکر میگن، 800 سال برای او تو نامه عملش نوشته میشه.